ما پری رو با کمک شرکت ایران پت تراول آوردیم دانمارک. واقعا اصلا اذیت نشدیم. شاید واقعا فقط 3 دقیقه تو گمرک کوپنهاگ وایسادیم. تو ایران هم همینطور 5 دقیقه طول کشید. دخترمونم خیلی خوب تو آنبورد بود دیگه، تو هواپیما با ما بود. الانم اومدی اینجا، دستتون بند نکن. Smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee.